خب درست است که شما در شهر دوشنبه دکان طلا فروشی دارید. نه دروغه دادرم، هیچی ندارم. این دروغه. از نوع ما هر چی میگن دادرم. ولی یک کس از طرف رامیت آمده است میگه اونجا یک رمه کلان دیدیم، گفتن رمه حاجی میرزا. به خدا ندارم، من نه دکان دارم، نه رمه دارم، نه خانه دارم، نه زن دارم. زنم هم یک زن داریم، ولی هم آوازه شهر را گرفته است که حاجی میرزا یک دختری 16 ساله را گرفته. من 16 سالش هم دادم دادر را، 18 سالش هم دادن، خانهش قطعی هم دادن. ولی ما برادرای عزیز یک چیز پیش چشم آوردیم که کمی در همین درس ما، تحصیل ما، دعوت ما کمی پیش راه ما را میگیرد. به همین خاطر ما همه را رد کردیم. و الا پر بود دادرای عزیز، ده ها آدم قسم به نام خدا ما را چی چیزهای پیشنهاد کردن، ولی ما رد کردیم. لیکن نداریم هیچی شما. خب السلام علیکم داملای عزیز. اما بعضی چیزهایی که من قبلا گفته بودم برادرها، همینا را شما به یادتان گیرین. در بسیاری جایها از نام ما هر خیل چیزها میگویند، از نام ما بسیار استفاده میبرند. ولی از همه شما خواهش میکنم کسی از نام ما پیش شما به چه خدمت میآید، خواهش که من آگاه باشم. در بسیاری از جایها برادرها رفتن از نام ما گپ میزنند که ما را فلانی روان کردگی است، چون خواهش کردن دیگر. ولی کسی که اگر چیزی که پیش شما کسی از نام ما میارد، شما ما را ببینید، یک بار با ما مصلحت کنید. من این خیلی عادت ندارم که یک کس پیش یک کس روان کنم بگم برای از نام من گپ زن. انا میشه خودم در عیبم نمیبینم و مناسبی هم ندارم. من خودم که لازم شد خودم میرم و پیش کسی نباشد. السلام علیکم اکیداملا. شما در یک موعظه تان گفتید که حضرت علی رضی الله عنه عرق نوشیدند و سوره ها را غلط خواندند و گفتید که در زیر تفسیر سوره کافرون این خبر آمده است. ما همه تفسیرها را دیدیم نیست، تحقیق کنید بعد گویید. این طعنه در راست حضرت علی می باشد. برادر عزیز و گرامی، یک کار است که من هر چیزی را که میگویم من به تحقیق میگویم، من به تحقیقم نمیزنم. من خیلی تحقیق میکنم، میبینم، حتی باز میپرسم، بعد دیدن با میپرسم تا که این مردم است، این منبر است، این ثبت میشود و هر چیزی که من میگویم از این زبان من میبراید، کرامان کاتبین اینها را کتابت میکند. ما حتی طرفای آنش هم نظر میکنیم که کنی از همین گفی من یگان بوی فتنه و اختلاف نخیزد، تگو یگان ضرر زیانهای در بین این جامعه اسلامی پیدا نشود. بعدا من آن چیزی که بیان باشد و خبرش باشد تحقیق کردم بعد به گوش شما میرسانم. ولی این دادر مکتوبش بسیار دراز بود، بسیار مکتوبی درازی بود، خیلی گفتنی های زیاد داشته است. ولی که اینقدر من خلاصه برآوردم که این دادر ما حسد دارد. از خوانده که 2 ورق بود، من همون 4-5 کلمه‌اش در بالای ورق آوردم از زبان خود عمو، دیگرش نه آوردم. ولی این برادر ما کسی بود است که حسد دارد، بدبینی دارد. ولی اینقدر من برای شما میگویم که شما حسد نورزین، دادر را کینه نورزین. عزت از نزد خدا هست، خواری از نزد خدا هست، دادن از نزد پروردگار است، گرفتن از نزد پروردگار است. تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک ممن تشاء و تعز من تشاء و تذل من تشاء. همش نزد پروردگار است دادر عزیز و برادرای خیلی مهربان. ولی شما تفسیر را ندیدین. من همین باوری دارم که تو تفسیر خوانده نمیتونی. اگر تو تفسیر میخواندی و تمام تفسیر میدیدی، این گونه بیان ها رو در بالای ورق تو روا نمیدیدی.
ترا من گویم اگر صدقه همو تفسیرا کنم حتی من در حق تو کم گفتم، زیرا اون جمله تو گفته اون خیلی لایق گفتن نبود. ما یک برادر مسلمان شما هستیم، ما یک برادر مسلمان شما هستیم، ولی تو اگر من سوره کافرون گفته باشم اشتباه کردم، ولی اگر تو اینقدر با علم و با سواد می شدی تو سوره نساء آیت 43 را تماشا می کردی، در زیر آیتی که یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة و انتم سکرا، اگر زیر این آیت نگاه می کردی، در زیر این آیت اگر تو علی دوستدار باشی، تو که علی دوستدار هم نیستی، علی را من دوست می‌دارم که من 4 جمعه درباره فضیلت حضرت علی صحبت کردم، من علی را دوست می‌دارم، ولی سوره نساء آیت 43 همین آیتی که من خواندم زیر همین را نگاه کن، خود حضرت علی میگوید که من در خانه حضرت عبدالرحمن ابن عوف مهمان شدم و در آنجا دسترخوان آماده شده بود، بالای دسترخوان شراب ها بود، ما همراه عبدالرحمن ابن عوف شراب نوشیدیم، آنچنان نوشیدیم که مست شدیم، زیرا شراب تا او اینه که حضرت علی و عبدالرحمن و دیگر صحابه می نوشیدن تا او زمان حکم حرامیش نآمده بود. شما بفهم ناخی، شما به عقل، شما اندیشه ندارین، شما من نمیدانم در راست شما من سخن قبیح و سخت نمیتونم گفتم و زبان من نمیگردد، ولی تا اون زمان اکثر اصحاب پیامبر شراب می نوشیدن زیرا حرامیش حکمش نآمده بود. این به دعای حضرت عمر رضی الله عنه یک سطر یک حرام شدنی عرق به دعای حضرت عمر آمدگی است. حضرت علی میگه خوب نوشیده، باز میگم حضرت علی عرق نوشیدن، بفهم با همراه عبدالرحمن ابن عوف. تو تفسیر ابن کثیر نگاه کن، تفسیری که امروز عالم فرا گرفته است، تمام عالم به این تفسیر روی دارد. نوشیدن، مست شدن و در نماز راست شدن. و بعض قولها خود علی پیش در آمد و بعض قولها فلانی را میگه ما پیش در آوردیم. و سوره کافرون خواند، شاید تو در همین جا اشتباه کرده باشی، من در زیر تعلیل سوره کافرون شاید نگفته باشم، ولی گفتم که وای سوره کافرون خواند. چی خیل خواند؟ قل یا ایها الکافرون. ببینه در دامش چی میاد؟ لا اعبد ما تعبدون، من عبادت نمی کنم آن را که شما عبادت بکنید. حوالا به سوی مشرکاست، یعنی ما خدا را عبادت نکنیم، نه مثل شما بوت و درخت ها را. ولی اینها چی گفتن وقتی مست بودن؟ قل یا ایها الکافرون ما اعبد ما تعبدون. ببینید اگر همچنان حاضر گویی این کفر است برادر عزیز. ما اعبد ما تعبدون، نحن نعبد ما نعبدون. این تماما سوره ها غلط خوانده شد زیرا اونا مست بدن. بعدم پروردگار آیت تحریم خمر روان کرد، اعلان کرد انما الخمر والمیسیر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. بعدا پروردگار این حکم روان کرد. حرام شدن عرق 4 مرحله دارد، 4 مرحله. یکم آیت، دویم آیت، سوم آیت هایی که آمد قانع نشدند، پر دلالت و منع شدن نداشت، ولی باز حضرت عمر خواهش کردن، پروردگار را گفتند چنان آیت روان کن که کلا ممنوع باشد. بعدا همین آیت آمد عرق
قماربازی دادر عزیزان امروز لتا بازی دارین، امروز قماربازی دارین، امروز اگروای автомат دارین. این پولهاتون هر یک تنگش در پیش خدا در جواب میگین. این مردم همه را فساد کردین، این مردم را بانکرات کردین، این مردم را دربدر کردین، این مردم را قرضدار کردین. شما در او سبب دارین. این راه درآمد 4 تنگه حرام که از همینجا میآید و میان ابو بن راه حلال دا کار کن. همین آدمایی که اگروای автомат ندارن، لتا ندارن، قمار ندارن، مردن از گوش نگیرن. همینان صاحب خانن، صاحب ماشینن، صاحب زنن، به همه چیز رسیدن. افسوس که تو عقیده ریسک از جانب خدا هست، تو هم عقیده را نداری. بعدم برادر عزیز، خداوند همین خمر و قمار و بتپرستی و فالبینی را پلید گفت و عملهای شیطانی گفت. دوری جوید از اینها گفت نجات از پیشگاه پروردگار بیابید. اینا باز گفتم برای که این دفعه باز سوره نساء آیت 43 را تحقیق کنید. کنی بین همین تا چه اندازه حقیقت دارد. ولی خواهشم همین از دادر عزیز که من که شما را میبخشم. دیروز یک برادرم دستی مرا خپید، اکنون نهایش را نمیگم به خاطر که با در راست برادرها سخت نرسند. موعظه را بود کردیم، دست ما بیرون در خپید و گفت حاجی مرا ببخشید تا همین روزا من ترا دشنام میکنم. ما بخشیدم از ما هیچ گپی ندارد، خیلی دشنام کننده ما پول داریم. خدا را شکر که شما ما را دشنام میکنین، خدا را شکر که شما ما را غیبت میکنین. من سله قاپی ثواب شما را گرفته هستم، شما درک ندارید. خدا را شکر. شما گفتن بگیرید به خاطر سخن خدا، به خاطر حق بیان کردن، هر چی میگوین گفتن بگیرید. انشاءالله اینجا غلبه ما هست، اینجا ده انشاءالله برد ما هست. فریفته نشین دادرای عزیز. برای این ما این برادرم بخشیدیم برای این سخنهای درشتی که در روی کاغذ آورده است. ولی از تو خواهش میکنم که اگه یک کاغذ دیگر بنویس، حضور خواهی تا بکن که تا انسان نبخشد خدا او را نمیبخشد. و همین آیت تحقیق کن کنی من از کجا گفتم، آیا حقیقت دارد یا ندارد. خداوند همه شما را نگه دارد دادرای عزیز، و همیشه خداوند بی درد و بی غم نگهتان دارد. خداوند تن صحت و سربلند باشه. خداوند این جمعه را از همه شما قبول بگرداند. خداوند خواهرای ما را عفت و تازگی و احترام شوهر نصیب و روزی بگرداند و هرچی در دل ما بندگانش از خدای مهربان با فضل کرامت برآورده بگردانی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب.